تو بازار ما هندزفری ترو وایرلس یا همون هندزفری بلوتوث دوتایی تو رنج قیمتی 2 میلیون تومان یه چند تایی هستن که با هم سخت دارن رقابت میکنن. اما تو این ویدیو برای اولین بار تو یوتیوب فارسی من قرار جدیدترین هندزفری شیائومی یعنی ردمی بادز 5 رو معرفی و بررسی کنم. این بادز جدید شیائومی حسابی حرف برای گفتن داره، هم تو بخش موزیک هم تو بخش مکالمش. ولی خب من تو بررسیم دو سه تایی هم ایراد از این هندزفری پیدا کردم که تو انتهای این ویدیو میرسیم به اون بخش و اونا رو هم قشنگ براتون توضیح میدم. سلام رفقا، ارادت، من ساسانم، اینجا کانال میتوتک هستش. اگه به معرفی، بررسی، آنباکس لوازم جانبی موبایل کامپیوتر علاقه داری حتما کانالمون رو سابسکرایب کن و ویدیوامون رو از دست نده. بریم سراغ ادامه ویدیو. خب تو مرحله اول بریم سراغ آنباکس ردمی بادز 5. من ورژن مشکیش رو قبلا آنباکس کردم و الان 2-3 روزیه دارم ازش استفاده میکنم. بخشای مختلفش رو بررسی میکنیم. بریم اول خود باکس رو یه بار آنباکس کنیم. شما آنباکس رو هم با هم ببینیم. برای آنباکس از پایین انجام میدیم و شما اینجا حالت بسته‌بندی رو میبینید. این قسمت شما سری‌های لارج و اسمال رو داریم، مدیوم هم که روی خودش در واقع هستش. خب این از کابل تایپ C برای شارژ کردن بادز ها و اما خود بادز و دیگه چیز دیگه ای نیست به جز یه دونه دفترچه که کاملا همه چیز رو چینی نوشته و به درد شما نمیخوره. من همه اینا رو کامل بهتون توضیح میدم. قبل اینکه بریم سراغ خود هندزفری و بریم سراغ باکس، ببینید روی باکس چیا نوشته. درایور 12.4 میلیمتری داره، درایور نسبتا بزرگیه، صدای خیلی خوبی داره. در مورد قابلیت نویز کانسلیشنش اینجا به صورت چینی توضیح داده، باتریش و برنامه‌ای که همون شیائومی ایربادز هستش و در نهایت ورژن بلوتوث 53. در مورد میزان باتری هر کدوم از بادزها 150 میلی آمپر ساعتیه که نسبتا باتری بزرگی داره و خود باکس هم 500 میلی آمپر ساعت ظرفیت باتریشه. اینم از ورژن ردمی بادز 5. اما خود هندزفری رو هم براتون باز کنم باز ببینید و اما خود ردمی بادز 5. ردمی بادز 5 همونطور که میبینید یه دور تا دور شما یه روکش مات رو میبینید. این قسمت به صورت استیل نقره‌ای طوری ردمی رو نوشته. این قسمت دور تا دور باکس شفافه و شما اینجا دکمه در واقع ریست کردن رو میبینید. از این قسمت درگاه تایپ C برای شارژه و همین قسمت هم میتونیم باز کنیم. تو ورژن مشکیش هم به همین صورت اینجا مات ردمی رو میبینیم، یه ذره براق، دور تا دور براق و این هم ورژن باز شدهش. خب بچه‌ها ببینین ما اینجا چسباشو کندیم که این مدل رو ما استفاده کردیم، اما توی ورژنی که هنوز باز نکرده بودیم تو رنگ سفید شما این قسمت بالایی نوار استیل تور براقی رو میبینید. خود بادز ها هم که به همین صورت ظاهری شبیه به ایرپاد پرو اپل دارن، خیلی داخل گوش ارگونومی مناسبی دارن و به راحتی روی گوش به صورت قلابی گیر میکنه. اصلا توی حالا ورزش کردن، دویدن، سرتون تکون دادن امکان نداره بیفته. این از ورژن سفیدشه. یه رنگ دیگه هم داره که ما اونو موجود نداریم، فقط رنگ مشکی و سفیدش هستش. رنگ مشکیش هم به همین صورته و دیگه بریم سراغ فکر میکنم ادامه ویدیو. البته بچه‌ها اینجا همونطور که میبینین وقتی باکس رو میبندین یه LED این قسمت دارین و وقتی باکس رو باز میکنین یه LED نواری سفید هم این قسمت دارین که برای ریست کردنش هم میتونین از این دکمه وقتی که بادزا رو داخلش قرار میدین 3 ثانیه این دکمه رو نگه دارین تا بادزتون ریست بشه. خب بریم سراغ ادامه ویدیومون. خب بچه‌ها بعد از بخش آنباکس میرسیم به یکی از بخش‌های اصلی یعنی کیفیت موزیک. ردمی بادز 5 از یه درایور نسبتا بزرگ 12.4 میلیمتری برخورداره که بهتون یه تریبل واضح، کیفیت صدای خیلی خوب و واضح حتی تو حجم 100% صدا رو بهتون میده. در کنارش یه بیس مناسب و قوی هم داره که اگر شما این ردمی بادز 5 رو به اپلیکیشن شیائومی ایربادز متصل کنید میتونید از یه قابلیت نویز کانسلیشن محیطی یعنی ANC تو 3 درجه کم، متوسط و زیاد هم استفاده کنید. به این صورت که میاد صداهای محیطی رو تا نویز 46 دسیبلی کاهش میده،
عملا صداهای اضافی، باد و فشفش و نمیدونم صداهای خیلی ریز رو براتون هضم میکنه. شما قشنگ حس میکنین که وقتی موزیک پلی نمیشه یه سکوتی تو گوشتون در واقع وجود داره و وقتی موزیک پلی میشه عملا دیگه شما نویزها رو ندارید و خیلی راحت میتونید به اون موزیکتون گوش بدید. همچنین تو این برنامه 4 حالت اکولایزر شخصی سازی شده توسط متخصصین شیائومی هم برای شما در نظر گرفته شده که میتونید بین اونها سویچ کنید و از موزیکتون بسته به نوع حالا بیسی که میخواید گوش کنید، بسته به اون نوعی که میخواید صدای خواننده واضح‌تر باشه و 2 حالت دیگه هم ازش استفاده کنید. البته همینا رو جلوتر تو اپلیکیشن بهتون نشون میدم. فقط بدیش اینجاست که شما اکولایزر شخصی سازی شده خودتون رو نمیتونین داشته باشین. یه نکته دیگه هم در مورد ردمی بادز 5 تو بخش موزیک، وقتی ردمی بادز 5 توی گوشتون هستش و شما دارین به موزیک گوش میدین، اگر این بادزها رو از گوشتون در بیارید موزیک قطع میشه و وقتی بذارید تو گوشتون موزیک دوباره پلی میشه. این یعنی اینکه عملا ردمی بادز 5 قابلیت تشخیص این که ایرباز توی گوشتون هست یا نیست رو داره. خب بچا بخش مهم بعدی مکالمه هستش، جایی که این هندزفری رو به یه هندزفری فوق العاده تو رنج قیمتی خودش تبدیل میکنه. شیائومی اخیراً اومده از یه الگوریتم مبتنی بر هوش مصنوعی اختصاصی خودش برای کاهش نویز محیط هنگام مکالمه توی هندزفری های جدیدش استفاده میکنه. ما هندزفری ایرتری اس ای رو بررسی کردیم، همین الگوریتم هوش مصنوعی روش بود و حالا هم روی ردمی بادز 5 این الگوریتم رو بهتر از ایرتری اس ای شاهد هستیم. تو هر کدوم از بادزهای ردمی بادز 5 شما 2 تا میکروفون میبینید که با کمک این الگوریتم هوش مصنوعی که همون ENC حالا اختصاصی خود شیائومی هستش، یه مکالمه با کیفیت رو توی محیط‌های خلوت، شلوغ و خیلی شلوغ براتون فراهم میکنه. حالا ما اومدیم توی 3 محیط میکروفون ردمی بادز 5 رو تست گرفتیم، میریم با هم اون 3 محیط رو میبینیم و میشنویم کیفیت میکروفون ردمی بادز 5 رو و قضاوت کیفیت میکروفون این هندزفری رو میذارم به عهده شما که حتما ازتون میخوام تو کامنت ها در مورد میکروفونش نظرتون رو برام بنویسید. خب ما الان تو مغازه هستیم و شما دارین صدای آروم من رو با میکروفون هندزفری ردمی بادز 5 میشنوید. من الان دارم خیلی آروم و معمولی صحبت میکنم. البته اینجام یه محیطیه که صداهای مثل نویز و باد و این دوستا نیست و خیلی صدا کمه. میریم با هم 2 تا تست دیگه میگیریم. یه دونه تست تو محیط باز با نویز کمتر، یه دونه هم میریم وسط خیابون توی شلوغی ماشینا و این چیزا براتون تست میکروفون ردمی بادز 5 رو میگیریم. خب بچه الان ما توی یه محیط بازیم که البته صداها کمه. ما این کنار کارواش رو داریم، صدای فشفش آب رو شما شاید بشنوید. فاصله منم از سعید فکر میکنم هیچی نباشه 4-5 متری هستش و این تست صدای ردمی بادز 5 تو محیط بیرون ولی با صداهای نویز کمه. ما یه تست دیگه هم تو خیابون براتون میگیریم که ماشین باشه و شما صدای در واقع میکروفون ردمی بادز 5 رو تو خیابون هم بشنوید. خب بچه الان ما وسط خیابون وایسیم، از هر 2 طرفمون هم داره ماشین رد میشه و صدای میکروفون ردمی بادز 5 شیائومی رو شما توی یه محیط باز شلوغ و پر سر صدا دارید میشنوید. قضاوت با خودتون. توی 3 محیط میکروفون این هندزفری رو تست کردیم. برامون تو کامنت ها بنویسید میکروفون چطوره. بریم سراغ ادامه ویدیو. خب بخش بعدی باتری ردمی بادز 5 هستش. جلوتر بهتون گفتم که هر کدوم از بادزها 150 میلی آمپر و خود باکس هم 500 میلی آمپر ساعت باتری داره که عملا میتونیم بگیم هم بادز هم باکس بادزها از باتری حجمی داره استفاده میکنه. اما دلیلش چیه؟ دلیلش تو زمان شارژ دهی هستش که این هندزفری و بادزاش میتونه بده. قبل اینکه بریم سراغ اون بگم که ردمی بادز 5 از شارژ سریع پشتیبانی میکنه و شما با 5 دقیقه شارژ این هندزفری ها میتونید خیلی راحت 2 ساعت ازش استفاده کنید. خب اما در مورد میزان شارژ دهیش، اگر قابلیت ANC رو شما روشن کرده باشی و اون نویز ایزولیشنی که میخواین رو براتون فراهم کرده باشه برای موزیک گوش دادن، تا 8 ساعت هر کدوم از بادزها میتونه براتون شارژ دهی داشته باشه و با باکس شارژ هم میتونید 30 ساعت قشنگ از این بادزها استفاده کنید. اما اگر ANC تون آف باشه، قشنگ 2 تا بادزها هر کدوم یعنی 10 ساعت بهتون شارژ دهی میده و خود باکس شارژ هم با بادزاش 40 ساعت براتون شارژ دهی رو فراهم میکنه که عملا خیلی شارژ دهی زیادیه و عمرن اگر توی بحث شارژ دهی
این بادز جدید شیائومی شما مشکلی داشته باشید. خب بچه بریم سراغ بخش اپلیکیشن شیائومی ایربادز. خب بیاین از اول با هم دیگه داخل گوشی هم ببینیم. ببینید وقتی که بادزا رو شما باز میکنین یه حالت پاپ آپی رو گوشیتون فعال میشه که باید به بلوتوث به این ردمی بادز 5 وصل کنید، چه اندروید چه آیفون فرقی نداره وصل میشه. درصد شارژ بادزا و باکس بادزها رو میبینید. خب حالا میایم میریم داخل شیائومی ایربادز. اینا میتونید خیلی راحت از طریق بارکدی که روی دفترچه ردمی بادز 5 هستش اسکن کنید، دانلود کنید، یا برید داخل خود گوگل پلی و شیائومی ایربادز رو سرچ کنید. وقتی وارد برنامه میشین دوباره درصدا رو داره بهتون نشون میده. حتما باید این بادزا رو در بیارین داخل گوشتون بزنین که این تشخیص بده. البته تیکش وقتی که روشن باشه، چون برای ما روشنه در میاریم داخل گوشمون میذاریم. شما این بالا سه قسمت دارین: ترانسپرنسی، نویز کانسلیشن و آف. آف که یعنی هم ترانسپرنسی هم نویز کانسلیشن آفه. اما در مورد ترانسپرنسی هم قابلیت سمعکه، خیلی قوی نیست، ولی شما توی سه سطح ریگولار، اینهانس وایس و اینهانس امبینت ساوند میتونید اینها رو تغییر بدین که هر چقدر به سمت راست در واقع میره میزان اون قابلیت سمعکش قوی تر میشه و صدای محیط رو بهتر میتونه بشه. گفتم هرچند خیلی قوی نیست و اگر حتی رو حالت آف باشه شاید تفاوت زیادی رو احساس نکنید. تو قسمت نویز کانسلیشن دوباره شما سه قسمت دارین: لایت و بالانس و دیپ، که بین این سه حالت ها میاد نویز محیط رو هنگام گوش دادن موزیک تا 46 دیسیبل کم میکنه، که عملا الان که رو حالت دیپ هستش من تقریبا میتونم بگم هیچ صدای اضافی ضعیفی رو نمیشنوم و یه حالت ایزوله شدن صدا کامل، همه چی محو شده دیگه نمیشنوید. موزیک هم که پلی کنین دیگه فقط صدای موزیک و حس خیلی خوبی رو براتون میتونه به وجود بیاره. میایم پایینتر جسچر ها رو داریم یا همون قابلیت های لمسی. ردمی بادز 5 از قابلیت لمسی کاملی برخورداره. یه بار تاچ، دو بار تاچ، سه بار تاچ نگه بدارین یه سری کار انجام میده. به صورت پیش‌فرضم اینجا با دو بار تاچ شروع میشه. روی یک بار تاچ هم بزنین شما میتونید در واقع کارهایی که انجام میدین رو اینجا ببینید. مثلا میتونید روی یک بار تاچ افزایش یا کاهش صدا رو روی گوش راست یا چپتون تنظیم کنین که بقیه رو اینجا اگر نگه دارین میتونید ببینید. خیلی ساده است. این قسمت نویز کانسلیشن و ترانسپرنسی رو با نگه داشتن میتونید بینشون سویچ کنید. آدیو افکت رو داریم. من بهتون گفتم 4 تا اکولایزر شخصی سازی شده توسط مهندسین شیائومی براتون در نظر گرفته شده که اگر بزنید رو حالت استاندارده و میتونید رو سه حالت بعدی هم در واقع سویچ کنید که توی یه حالت تریبل رو براتون بهتر میکنه، یه حالت بیس رو و یه حالت هم اون صدای خود خواننده رو، که من تو تستی که داشتم خیلی جالب و باحال بود. ولی خب بدیش اینه که هیچ شخصی سازی توسط خود شما نمیتونه انجام بشه، این بده. اما تو قسمت بعدی شما ادیشنال ستینگ رو دارید. اولین گزینه‌اش که همون تشخیص در واقع این هستش که ایربازها بفهمن توی گوشتون هستن یا نه، که مثلا موقع گوش دادن موزیک وقتی توی گوشتون باشه در بیارین موزیک پاز میشه و وقتی دوباره تو گوشتون میذارین موزیک پلی میشه. ایر تایپ فیت تست رو داریم که اگر نکست رو بزنید استارت کنید یه صدایی پخش میشه و ایربازها میتونن تشخیص بدن که توی روی گوشتون داخل گوشتون خوب چفت شده و فیت شده یا نه. خب که ما با این فعلا کاری نداریم. دوال کانکشن رو داریم، قابلیت جذابی که ردمی بادز 5 داره و شما میتونید به صورت همزمان به دو دستگاه، حالا چه دو تا گوشی چه یک گوشی یک کامپیوتر یک گوشی تبلت و کلا دو دستگاه هوشمند متصل بشین. دیگه نیازی نیست بلوتوث اینو قطع کنید از روی یه دستگاه و بعد به بلوتوث دستگاه دیگه وصل کنید. دو دستگاه به صورت همزمان که عالیه. گزینه بعدی هم تیک کالز اتوماتیکالی، در واقع همون جواب دادن به تماس‌های دریافتی به صورت اتوماتیک هستش که اگر تو گوشتون باشه وقتی زنگ بزنه خودکار جواب میده و بعد هم میتونید اسم هندزفری ها رو تغییر بدین. Find your earphones رو داریم که وقتی فعالش کنید میتونید چه گوش راست چه چپ چه جفتش رو یه صدایی بده، یه صدای ریزی که اگه محیط خیلی ساکت باشه اون صدا رو میتونید بشنوید و پیدا کنید. و در نهایت آپدیت فریمورک که برای آپدیت نرم افزار این ایربادز ها هستش و میتونم بگم خیلی کاربردیه و برای اون دو سه ایرادی هم که من پیدا کردم امکان داره با این آپدیت در آینده رفع بشه و شما اون دو سه ایرادم برطرف بشه که اون موقع دیگه ردمی بادز 5 میتونه یکی از بهترین هندزفری ها تو رنج 2 میلیون تومان برای شما باشه. و بعدم تموم دیگه، چیز دیگه ای هم که نداره. فقط یه نکته، اگر شما داخل این برنامه نتونستین ردمی بادز 5 رو پیدا کنید
کافیه که توی قسمت ریجن ها ریجن برنامه رو بیاین بزنین رو حالت چاینا یا همون چین، که وقتی رو میزنین رو مدل چین، اون ایربادز ردمی بادز 5 که فعلا فقط توی چین عرضه شده توی این برنامه میاد، میتونید انتخاب کنین، وصل بشین و این قابلیتی که گفتم رو هم ببینید. خب اما بریم سراغ بخش بعد، ایرادات و دلایلی که شاید شما نخواین به خاطر اون دلایل این ردمی بادز 5 شیائومی رو تهیه کنید. اول از همه ردمی بادز 5 هیچ استاندارد ضد آب و ضد گرد و غباری نداره، یعنی از هیچ IPX-Y برخوردار نیست و این بده. یعنی شما از این هندزفری عملاً چون این استاندارد رو نداره نمیتونین زیر بارون استفاده کنین، نمیتونین توی ورزش استفاده کنین. البته باز اگر خیلی عرق نمیکنین تو ورزش میتونین استفاده کنین و من خیلی از هندزفری دیگه ای رو هم دیدم که استاندارد ضد آبی نداشتن، ولی خب برای کسی که خیلی عرق نمیکنه تو ورزش میشه استفاده کنه، ولی خب این چیزی نیستش که در آینده رفع بشه. پس شما این ایراد رو میتونین همیشگی بدونید. ایراد بعدی این هستش که هندزفری بادز 5 شیائومی هیچ قابلیت لو لتنسی یا حالا گیمینگ مودی نداره که شما بتونید از این هندزفری توی بازی استفاده کنید و وقتی تو بازی میری اون تاخیر رو به حداقل برسونید. من فکر کردم شاید این مشکل فقط تو بازی نباشه و توی فیلم دیدن هم باشه، اما برعکس توی فیلم دیدن هیچ تأخیری رو احساس نکردم تقریبا. پس میتونم بگم این یه چیز نرم افزاریه. به خاطر همینم میگم اگر آپدیتی برای نرم افزار ردمی بادز 5 بیاد امکان داره گیمینگ مود در آینده یا حالا قابلیت لو لتنسی در آینده اضافه بشه و شما توی گیم هم بتونید از ردمی بادز 5 استفاده کنید. یه ایراد خیلی ریزش هم که باز قبلا بهش اشاره کردم همون ترانسپرنسیشه که به نظر من خیلی قوی نیست و میتونست بهتر بود. و در آخر سخن پایانی و اینکه ردمی بادز 5 به درد کی میتونه بخوره. اگه شما به موزیک خیلی گوش میدین، مکالمه هم خیلی زیاد میکنین و دوست دارین توی طولانی مدت هم موزیک کنین هم یه مکالمه خوب داشته باشین، اما توی ورزش از بادزتون استفاده نمیکنین یا حداقل خیلی عرق نمیکنین ولی استفاده میکنین، یا زیر بارون نمیخواین از بادزتون استفاده کنین و برای گیم هم فعلا نمیخواین استفاده کنین، ردمی بادز 5 گزینه خیلی خوبی میتونه برای تو باشه. من یه هندزفری جدید دیگه هم از شیائومی به اسم ایرتری SE که نوع سریاش برخلاف این مدل که حالت سیلیکونی است، اون مدل اوپن فیت و بدون سری سیلیکونی است، بررسی کردم. ویدیوی کامل بررسیش توی کانالمون هستش. ازتون میخوام اگر این هندزفری رو دیدین و خوشتون اومد، مکالمه‌شو دوست داشتین، اون هندزفری هم تقریبا مکالمه شبیه به این مدل داره ولی خب ظاهرش فرق داره. حتما بریم ویدیوی ایرتری SE رو هم ببینین و بین این دو مدل که اون مدل یه مقدار ارزون تر هم هست میتونین یه انتخاب عالی رو بین کارهای برند شیائومی داشته باشید. دمتون گرم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم این ویدیو و ویدیوی ایرتری SE که میرید ببینید به کارتون اومده باشه و یه انتخاب فوق العاده رو بتونید داشته باشین. تا ویدیوی دیگه ای شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.